اصلاح و بازسازی تونل یا نقب مشهور دنغره آغاز شده است. با واسطه آن 10,000 گکتار زمین و 170,000 ساکن این منطقه با آب تامین کرده می شوند. نقبی که آب آبانبار نارک را به دشت‌های وسیع دنغره می رساند. در زمان شوروی ساخته شده در چقوری از 100 تا 450 متر زیر کوه و زمین جایگیر است. بازسازی آن که یکی از درازترین نقب‌های آب در دنیاست آسان نیست. طول آن 14 کیلومتر است. در حقیقت قسمت‌های علاهیده این نقب خراب گشتن و تعمیر نیاز دارن و لیکن نقب دیدار اوقات‌های شکم کردگی نیست. و دیگه در حقیقت ما خط خوب در یک ثانیه اقتدار اوقات‌هایی دارن. قرار حکومت درباره ترمیم نقب ماه نوامبر سال 2022 قبول شده است. حالا کار در دروازه‌های نقب سر شده است. مسئولین ناحیه دنغره میگویند که آنها اول باید مردم را با آب تامین کنند. برای این حالا نصب قبره‌های 700 از جماعت سیبستان تا مرکز ناحیه جریان داشته است. از جماعت سیبستان با حدود ناحیه با قبری دیامتری 700 علاقه علاویده برای حالت احتیاطی برنامه گرفتیم که قربانی کنیم سرمایه‌گذاری پیدا کنیم. بغیر از سرمایه‌گذار ترمیم نقب دشواری‌های دیگر نیز دارد. بازسازی می‌تواند مردم را از آب آشامیدنی محروم کند. ناحیه دنغره آلترناتیو آب ندارد. برای همین آب نوشابه را تامین کردن در موسم زمستان فقط. نقدم در زمین 3 ماه زمستان کار کردن ممکنه. وقتی که تابستان در اون آبی گرم دارد. بازسازی نقب از سوی بانک جهانی مبلغ گذاری می شود. خرج آن هم به گفته مسئولین 464 میلیون سومانی را تشکیل می دهد. در صورت پیش آمدن مشکلات فنی و قطع آبرسانی به واسطه نقب، ناحیه دنغره می تواند پر را به آب ماند. محمود جان رحمتزاده، آزادی، ناحیه دنغره.